خب بسم الله الرحمن الرحیم. به یاد نام خدا. سوال داشتی؟ امروز تجربه که انجام میدیم تجربه از دوم است دیگه. از چی استفاده میکنیم؟ از ICS چپ است به نام 74 HC 9.95 و دیگه هم است 74 HC 165. اینا لیره از خاطر چی میگن؟ یعنی که دو نوع ازی است که به خاطر چی استفاده میشه؟ اینپوت و آوتپوت استفاده میشه. صحیح است؟ اینپوت ازی که هست که مثلا مثالش براتون میگم که اگه شما بخواین که در خود آردوینویتان که هست 14 پن است، اینا اگه 7 سگمنت 4 دانه استفاده کنین شما مثلا 28 پن ضرورت دارین. اینا به خاطر که بخواین که آوتپوتتان زیاد شه از چی استفاده میکنین؟ از شیفت رجیستر 8 بیت شیفت رجیستر که آخرش 95 است. درست است؟ از این استفاده میکنین و شما چی میکنه؟ اونمو هفت دانه پنه یا 8 دانه پنه و شما با 3 پن تبدیل میکنه. درست است؟ و اگر بخواین که از این خو آوتپوت تان زیاد کرد، صحیح است که دیسپلی را با شما مثلا از طریق خود از طریق خود آردینو با شما با 3 دانه از 8 دانه با 3 دانه کم کرد. اینا اگر بخواین اینپوت شما زیاد کنین از چیش استفاده میکنین؟ از چپ دیگهش که به نام آخرش 165 استفاده میکنین. این براتون چی زیاد میکنه؟ اینپوت زیاد میکنه. مثالش هست که این کیپر است. نال میخواین که این کیپر را توسط چی کنترل کنین که کیپر تقریبا 4 دانه رو داره 4 دانه کالم داره. اینا اگه شما بخواین که از این 8 پنش این با چی کم کنین؟ با 3 پن کم کنین. از چی استفاده میکنین؟ از 168 آخرش کسانی یا را شفت چی میگه؟ این را به نام شفت رجیسترر میگه. صحیح است؟ این از خاطر است که مثلا اگه از شفت رجیسترر اول 8 بیت استفاده کنین، صحیح است؟ اینمی 8 بیت که میه یا 0 است یا 1 است. این وقتی که میه این به شکل پارالل میه به سیریال میره. صحیح؟ به سیریال کمیونیکیشن میکنه که خود چی؟ که بورد آردوینو. و یا هم اگر از چی شفت رجیسترر 8 بیت که آخرش 165 است که گفتم که اینپوت تان زیاد میکنه. درست است؟ ای چی میکنه؟ ای پارالل میآید سیریال آوتپوت میشه. صحیح است؟ و ای دیگهش که هست که ای سیریال میآید براتون چی میکنه؟ پارالل آوتپوت میده. درست است؟ نیجه کام سوال داریم؟ پیش بریم. خب این سرکت دیاگرامش هست که یک مثال است از با چی استفاده کنیم. صحیح؟ بورد آردوینو چی است؟ میگا است. فقط میبینین که از 3 پن از استفاده کرده. صحیح است که از 3 پنش استفاده کرده. در 3 پن چیز شفت رجیسترری را وصل کرده و در آوتپوت به شما چند پن گرفته؟ حساب کنین. تقریبا 8 پن اینجا به شما در آوتپوت گرفته. دیگه اینا رو کنکشنش اینجا انجام داد. دیگه باش که چیشه کنیم؟ آوتپوتش اپلودش کنیم کودش. خب شروع میکنیم از اکسپریمنت دیگه که تقریبا سرو رو چی میکنیم ما که جایستیک کنترلش میکنیم. صحیح است که از کدینگ شوال براتون تشریح میکنم باز در بخش دیاگرامش میریم. صحیح است. اول چی است که گفتم در بخش اولش خود پروگرام نویسی محیط ازی چی میکنه؟ کنم هر چیزی که استفاده کنیم سرو است یا اینتیجر یا هر چیزی که مثلا در واید لوپ یا واید استپ ما چی میکنیم استفاده میکنیم در اینجا با ما اینجا چی میکنه دیکلیرش میکنه مثلا یا اینکلودش میکنه یا دیفاینش میکنه. صحیح است. یک تعریف اول برش میده. صحیح. اول ما سرو را خود لایبرریش اینکلود کنیم. صحیح. باز این سرو یک که در پن چند وصل است؟ در پن 8 وصل است. صحیح. سرو دو را پاک میکنیم چون استفاده نمیکنیم. صحیح. دیگه از جویستیک هست که از هوریزونتال است و ورتیکال است. محور ایکس است و محور وای است. صحیح. گفته که محور ایکس ازی در اینجا خود سنسر ازی که است یعنی اینپوت. اینمی چند پن داره؟ تقریبا 5 پن داره. یکی VCC که مثبت میشه، یکی گراوند است و یکیش X است، محور X است، محور Y است و دیگهش هم SW است. صحیح است.
SW اکثرا با چی شام استفاده میشه؟ با اوش بله؟ نه برای از استفاده نمیشه، از خاطر چی پشت بطن شخصا استفادهش میکنه. دیگه با وام استفاده میشه. این مربوط از این میشه که در اینجا اونم SW رو تو چی میکنه؟ تو چی رقم دیفاین میکنی؟ صحیح؟ ما فعلا در اینجا SW رو چی نکنیم؟ دیفاین نکنیم، استفادهش نمیکنم. صحیح؟ دیگه بینه که با حساب سرو وصل است. سروی ما در چند وصل است؟ سرو رو براتون گفتم که مثبت داره، منفی داره و چی داره؟ سیگنال داره. صحیح؟ که سیگنال شده پن چند وصل کردیم اک؟ سروی اول در پن چند وصل کردیم؟ در پن 8 وصل کردیم. صحیح؟ این حال میگم که initial position یعنی که امی نو که میره در برق میتم ای باید در کدام پوزیشن بره. ما اگه اینجا ای را صفر بسازم صحیح؟ اگه صفر بسازم اپلودش کنم که چی میکنه؟ ای را صفر پوزیشن میره از اینجا شروع میکنه. صحیح؟ این حال باز چی خرابی از این چیز که تو اگه در صفر پوزیشن بسازیشانه ای به طرف منفی نمیهنه. صحیح؟ این حال توی را 90 بساز که از 90 تا صفر بیاره و از 90 تا 180 بره. براتون گفتم که نیم خود سرو که هست تا 180 میره. اینا تو که از صفر شروع کردی پیش خو میره بعد. صحیح؟ اینا بسیار چی رقم بیاره هرچی کمند داده اینجا پچق داده بری سیگنال میره خو مگم چی؟ نمیره. صحیح؟ بخاطر که در اول دیفاینش کرده بودی که از چند شروع کنه؟ از صفر شروع کنه. درست است؟ به اون خاطر اینجا برش چند دیفاین کرده که از 90 شروع کرده که دمی اول که شروع شده میره در 90 میره، باز که نقطه آغازش از هم 90 است که نال از 90 تا 180 میره باز تا صفر میره. صحیح؟ دیگه بخش باید ستاپش هست که سیریال بیگین براتون گفتم که چرا استفاده میشه و هم صورت کمیونیکیشنش هست و چارج از هم خلاص است. دیگه سروی موتور چی میکنیم؟ پاک میکنیم. خب در اینجا سروی دوم چی میکنیم؟ سرو رایت اینیشیال پوزیشن. در اونجا خب برش چی کردیم؟ فقط یک انتیجر یک چی را مشخص کردیم که مثلا اون اینیشیال پوزیشنش که هست در 90 درجه باشه. صحیح؟ فقط یک ابجکتیو برش دادیم. صحیح؟ تا بال سرو ما کدام کار انجام ندادیم. گفتم دفعه وایت ستاپ که هست کامند یک دفعه رن میشه. این حالا چی میکنیم که بعد از یک سیریال بیگین شروع شد. صحیح؟ چی میکنیم که سرو دات اتاچ پن چی را اینمی سرو یکا پنش اینجا مشخص میکنین که چی بود؟ پن 8 بود. صحیح است؟ گفتم من اینپوت آوتپوتش مشخص میکنین در اینجا. دیگه باز سرو یکا اینال برش یک کماند میتین که چی کنه؟ سرو دات رایت اینیشیال پوزیشن. اینیشیال پوزیشن ما چند بود؟ 90 درجه. نه اینال رایت چی بود؟ یعنی برش کماند دادیم دیگه. یعنی می کارا کو در اونجا پیشتر فقط همون اینیشیال پوزیشن ش برش یک ابجکتیو تعیین کرده بودیم که مثلا 90 درجه شو دیگه. صحیح؟ قیمت داده بودیم. اینال پس در اینجا باز در سرور خود سرور کامند میدیم که به حساب هم ابجکتیو که بر داده بودیم منور چی کو کار چی کو عملی کو سر چیت سر ما انگل که دور میخوره. صحیح؟ دیگه در اینجا خود پن مود انتخاب کردیم که خود از یک از اینپوت آوتپوت می از خود جویستیک. صحیح است؟ دیگه اینال باز داشی میریم در وایل لوپ میریم. در وایل لوپ چی میگه؟ اکسپوزیشن. در اکسپوزیشن در اینجا براتون چی کرده بودم؟ یک چی میگه؟ یک انتیجر یا نیک یک قیمت یا یک ابجکتیو باز در اینجا براتون چی کردم؟ دیفاین کردم که محور اکسش باشه محور واژ باشه. صحیح است؟ هم پوزیشن اکسش باشه پوزیشن واژ باشه. اینا با سر از نمو ابجکتیو یا وای که مجبور کردیم چی میکنیم؟ عمل انجام میدیم. چی رقم؟ میگم که محور اکس چی کنه؟ انالوگ رید اکس کی. از اکس کی را براتون اینجا ما چی دیفاین کرده بودم که اکس کی انالوگ یک است. صحیح است؟ این چی میکنه که میره که هم پوزیشن اکس پوزیشن که هست از نمو پن انالوگ چی میکنه؟ تمام کماند میگیره که با ما اینجا مثلا صفر می یک می کدام ولیو می. صحیح است؟ وای هم قسم از چی را از کی که برش دیفاین کرده بودیم که در انالوگ صفر بود. انالوگ صفر وصل کرده بودیم انه انتیجر شه پنش وصل کرده بودیم انه
وایا اونم تو پوزیشنش چی میکنه؟ رید میکنه. صحیح است؟ باز این حال وقتی که رید کرد برای باز یک کندیشن داده، گفته که F اگر X پوزیشنش از 300 پایین بود. صحیح است؟ باز داخل اینمی اگر یک کندیشن دوگام میده، باز میگه که F initial پوزیشنش اول خود اینجا خود قیمت که به حساب در چی میه؟ این مربوط چی میشه؟ قیمت که از محور X از خود چی میه؟ از خود جایستیک میه. صحیح است؟ کندیشن اولش. کندیشن دومش به چی داده؟ به خود پوزیشن چی داده؟ سرو داده. اول کندیشن برازی داده، باز کندیشن برازی داده. صحیح است؟ گفت اگر که قیمتش چی باشه؟ مثلا قیمتش از 300 پایین باشه و قیمت اونم خود سرو موتور از 10 درجه پایین باشه. گفته اگه اقسم نباشه بعد از چی کنه؟ else. بعد از چی میکنه؟ initial position مساوی میشه با initial position. اونم 20 واحد چی میشه؟ کم شده میره. و در اینجا servo dot write initial position 20 واحد که کم شده رفت. درست است؟ گفتم که با چی میگه؟ استپ بای استپ این لاین های ازی اکسیکیوت شده میره. وقتی که از اینجا سیگنال آمد، صحیح، دو دفعه برش کندیشن دادیم. اونم دو دفعه کندیشن ازی با مانای عزیز که هم ازی چی میگیره؟ سیگنال میگیره، هم ازی سیگنال میگیره. چک میکنه که 90 درجه هست یا نه. اگه 90 درجه نبود، صحیح است، پس اونم لوپش میره چی میسازه؟ 90 درجه لیست تک بزنیم، پس خودش 90 درجه میشه. بعد از اون باز چی گفته که سرو رایت هدفش عزیز که هر دفعه که ما از اینجا به حساب چی کردم پیش از دادم یا پشت سر زدم، چی میکنه؟ با ما اونمو قیمت به حساب کندیشن که F ما برش دادیم، دو F دادیم. صحیح است؟ به حساب از نمو چی میکنه؟ servo dot write initial position. سر از نمو initial position اضافه کردم میره. درست است؟ اگه ما پیش از زدم مثبتش میکنه، اگه پس از زدم در اینجا پایین که هست. صحیح است؟ در اینجا خب چی رو برش داده؟ مثلا کمش میکنه. صحیح است؟ منفی 20 واحد کمش میکنه. مگم باز در اینجا که هست به شما در F دیگهش که هست نظر به چیز محور X قیمت 700 برش داده. درست است؟ گفته اگه بزرگ از 700 باشه بعد از چی کو؟ با ما اونم اینیشیال پوزیشن 20 واحد زیاد کرده برو. صحیح است؟ دیدین که اونم برعکس کار بالا رو میکنه. صحیح است؟ در اونجا 20 واحد زیاد کرده، در اینجا 20 واحد چی میکنه؟ سرش کم کرده میره. باز اون دلیش چند ثانیه داره؟ 0.1 ثانیه داره. درست است؟ دیگه باز ای که شد یک قسمتش که شد فقط اینقدر کد که صحیح است؟ 4 کت else کندیشن که هست این مربوط چیش میشه؟ مربوط محور اکسپوزیشنش میشه. صحیح است؟ که محور اکسپوزیشنش هم میگه که یا زیاد شو یا کم شو، یا از اینی که مثلا دیدی که از 300 درجه بالا بود اینی عمل انجام بده، مثلا پلاس اضافه شو 20 واحد. اگه از 300 پایین بود چی کو؟ از 300 باشو گفته که اگه از 300 پایین بود قیمتش منفی. هدفش از این است که مثلا از اینجا سیگنال ما میتونم اینجا خودش یک وریبل یک رنج براش تعیین کرده. صحیح است؟ باز برش گفته که از این قدر کم بود با ما چی کو؟ اونمو عمل انجام بده، یا سرو مثلا در طرف 180 درجه بلا 20 واحد زیاد شده بلا. و یا هم چی کو؟ وقتی که اگه و یا هم یا وقتی که سیگنال برازی آمد پیش برو، اگه نامد چی کو؟ پس بیار. صحیح است؟ اینا وقتی که میتونیم سگنه در 90 درجه را دیدین خود در 90 درجه ست کرد. صحیح است؟ این حال وقتی که اینا میزنم پچه گرفته منیم به شکل دوامدار برازی چی میه؟ سیگنال میه. خود در چند میرسونه؟ در 180 درجه. این حال اینا که پس کنیم نه این با کندیشن به چی داده. درست است که مثلا وقتی که یک دفعه رفت تا که ایره مثلا در محور x پس در خود محور y هستنی ایره وقتی که پس نبریم ای پس در پوزیشن خود نمیه. یعنی که برش کندیشن نداده که اگه مثلا از این قدر واحد بالا بود وقتی که رفتی باز پس بیا. صحیح است؟ با مو خاطر اینجا برش چی داده؟ دو اف کندیشن داده. درست است؟
این چیش کم ذره مغلقتر از ساده تر از زیر پیدا میکنن که چی کنن فقط پس بره پس بده توسط از این کنترل شو سیز که کدنگ از این چی را؟ در یک محور برای باز تنها اینی چی کار میکنن بالاش کار میکنن سیز باز این پایینش کار نمیکنن سیز اونش با ساده است در اینجا از خاطر که چی است که مثلا این وقت که رفت پس باز در محور چو پس در محور وای که است پس میاریش خودت میاریش سیست با مو خاطر این کم ذره پیچیده تر گفتش سیست دیگه باز دو که است کورم خودش هم آورد میده مو ساده است سیست یعنی روباتیک هند که ما خودم استفاده کردم مو چی بوده کم ذره ساده بوده که از محور ایکس و وای استفاده کرده بود و مگم به شکل لوپ که وقتی که برش سیگنال میامد میره اگه سیگنال نمیامد این حالت ساده سنی ای پس برگشت میکنه درست است دیگه اونم تو کندیشن که به حساب گفتم که در اینجا چک میکنه که تا 90 درجه سنی اضافه میکنه سرشانی اضافه کرده میره سرش 20 واحد سیست اگه باز در طرف پایین به 20 واحد و ما چی میکنه کم میکنه سیست اینال اینی قیمت های دیگر که برش داده سیست به محور وای سیست اینجا میبینین محور وای هم اونم کندیشن هایی که در بالا داده در اینجا هم برش داده سیست این اف چطوره که ای از خاطر چی کار نمیکنه به خاطر که ما سروای دوم چی نکردیم وصل نکردیم اینال ای که هست به محور اگه ای به محور وای باشم چون وای هست این کندیشن اولش رن نمیشه به خاطر به محور اکس سیست منفی مثبت اکس است با کندیشن اولش با مثبت x یعنی که دو کندیشن که داده به محور x و y اردوش چیز تک کاپی سنی امو کماندار رن میشه و امو کمانداسو امو پروسس فقط فرقش چیست که ما از محور x در اینجا استفاده نمیکنیم از خاطر که در اونجا وصل نیست اینا یک سرور رو بده که در محور x شما وصل کنیم اگر شود اگر سروی 360 درجه استفاده کنیم آرزوی شرط در یک نفر باز در اونجا اینیشیل کندیشنش 180 درجه میگیری 180 درجه گرفتی از وسط شروع میکنه باز اون 90 درجه می تا صفر می باز پس 90 درجه 180 باز 270 باز پس 360 درجه صحیح اینجا باز دو تا سر و موتور کار نیست نه کار نیست